یک روز حاشیه فیلم را کنار زدم. منظره شگفتی بود. فیلم را بلند کردم. صورت مادرم مثل یک عکس روی برگ نمایان بود. چهره‌ای زرد بر زمینه سبز برگ، اما جوان، خیلی جوان‌تر از مادری که حالا کنج حیاط به گوشه‌ای خیره بود و قلیان می‌کشید. مادرم وقتی جوانیش را روی برگ دید سکوت کرد. روزها سکوت کرد. با هیچ کس حرفی نمی‌زد. یک روز برگ خشکید و بر زمین افتاد. هفته بعد دوباره سیمای مادر بر برگی دیگر نقش بست. برگ‌ها می‌ریختند، اما مادر بر سطح سبز برگی دیگر جوانی می‌کرد. سالها مادر جوان بود. همه سالهایی که حیاتی محقر داشتیم، تکه‌ای آفتاب داشتیم و یک درخت تنومند توت داشتیم.